میرم برای مامان بزرگ چای درست کنم. چای یا زهر مار؟ این پیتزا رو تو خوردی؟ چیه؟ چی شده؟ چرا اینقدر بزرگش میکنین؟ سمین؟ تو چرا رنگت پریده؟ امتحانتو بد دادی؟ خدا نکنه. من این پیتزا رو توی یخچال گذاشته بودم، جلوی چشم تو گذاشتم، گفتم مال سمینه، پس کی اینو خورده؟ خب من به حاله دادم بخوره. به حاله؟ آره، اون پیاده تا خونه اومده بود. توی خونم که نهار درست نکردیم، منم گفتم حال پیتزا بخوره. مگه نه حاله؟ من نمیدونستم. ببینم تو نمیدونستی دختر من خسته و کوفته و گرسنه بعد از اون همه درس خوندن میاد خونه؟ دیگه نایی براش نمیمونه. اون وقت تو باید خجالت بکشی که سهم پیتزای سمینو خوردی، اونم بدون اجازش. من نمیدونستم که سهم سمین